بسم الله الرحمن الرحیم. به نام و یاد خداوند یکتا و به همتا. بیننده های خوب تلویزیون آریانا، سلام، وقتتان بخیر. به یکی دیگر از گزارش های ما خوش آمدین. بازم به یک بخش دیگه از چنداول هستیم. ما به سمت زیارت شاه نجف میریم. زیارت شاه نجف چگونه یک زیارت است؟ معلوماتی که مردم چنداول داره، آقای پرویزی داره، با ما شریک میسازن و همچنان داخل میریم و تصویر برداری میکنیم. شما هم میشه یاد و خاطرات خیلی قدیمتان را با ما تازه بکنین، اما از این لحظه مرا همراهی بکنین تا در کوچه و پس کوچه چنداول یک بار دیگر قدم بزنیم. وکیلا خو مصروف می باشه همراه معکلین خود. هر طرفی که میره ما حتما یک کس پیدا میشه همراه از قصه و گله خودش را میکنه. پرویزی سه ما دست میریم. خیلی بیاین دیگه. سلام علیکم. شما چیز گفتنی دارید؟ بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند. بازم خدا را شکرگزار هستیم که در منطقه کوهن سایه نای اول سایه چنداول بازم شما آمدین گزارش میگیرین و پلان هایی که در سایه نای اول است و کارهایی که شده توسط شوراها، توسط مردم، توسط دوستا، او را میخواهیم که کم روشنی پردازیم باز کار بشه. بسیار خوب. ما به منطقه زیارت شاه نجف میریم. بله. سلام راستی به تمام دوستایی که در خارج و داخل کشور است ما را میبینه. ما فعلا در بالاکوی شاه نجف و زیارت شاه نجف و مسجد شاه نجف، خانه پیشوری خانه دگروار صاحب فدا محمد خان یا استاد هستیم به آقای مسعود که ما و شما طرف بخش شاه نجف روان است. بسیار خوب. ناگفتن همونه که تکیه خانه عمومی اموس. تکیه خانه عمومی اموس. مسعود اونجا میریم یک دفعه. شما از اینجا حتی میتونین که تکیه خانه عمومی را ببینین، 14 منزله را ببینین، 18 منزله را ببینین. بسیار جاها از اینجا معلوم میشه. بله. یعنی امی کوچه یا راهی که به طرف زیارت شاه نجف رفته مقابل سرک تکیه خانه عمومی قرار داره. بله. یکی دوستای ما خفه نشه، مجرد که ما میگیم که این خانه است، این خانه نیست، این خانه فروخته شده، یا این سرک در سرک رفته، یا این بغل خانه را سابق را بود آل فعلا در خانه گت شده. مقصد ما این نیست که ما به حساب بگیم که دوستای خبر بگیم که این شیطانی است. به این خاطر میگیم که یعنی دوستای ما خبر باشه، آگاه باشه که حال چنداول که سابق کوچه کوچه بود، دیوک داشت، آل فعلا نیست. حالا به یک سایه تجارتی مبادل شده. تو هم تجارتی و هم آزاد شده. خیلی خوب. بیاین که بریم آرام. با اجازه ببخشید که جاهای حکمتیام هم اینجاست. یکی کسی است که واقعیت آدمی که فرنگی، خدماتی، اجتماعی و کسی است که خدمتگار در این سایه بوده. کمی سرکار توسط خود ازی وکیل میر آقا جان معاون ازی و وکیل صاحبایی که وکیل صاحب سید شیر حسین بود و وکیل صاحب علی دوست بود، خود ما بودیم با همکاری شورا و خود ما این سرکا و کوچه جور شده. با مخاطر خواستمش که یگان خدمتی که در این سایه نای اول و سایه چنداول نموده با یگان. خیلی خوب. پیش بریم. اندک معلومات خود با ما شریک می‌سازن اونام. این خانه دگروار صاحب فعلا پدر مسعود جان فدا محمد خان سابق بود و هست که فعلا به وام تقاوت کرده. این خانهش است که جای سابقش است. او خانه جواد. این نقشه تغییر کرده؟ بله. نقشش یکم تغییر کرده. اونو خانه جواد کلچپز. او شیرینی فروش بگم کلچپز بگم از سفر خانهش است. بله. و این طرف در این نفش که قرار خانه قصاب میگفتن، قاسم قصاب بودن که خودش فوت کرده، دخترکش هم فوت کرد، نواسش در خارج است و این خانه. بچه نداشت؟ نه بچه نداشت. نظر به شنیدگی بچه نداشت. و این خانه آجی سفر شیرینی پز بسیار مشهور که سابق بود این خانهش است. این یک راه به طرف سرک هم رفته و این راه بود که راه بالا نبود، راه سرک نبود. اینمی کوچه تنگی بود. اینمی کوچه تنگی از مسجد جعفری حال فعلا که مشهور است، از همون که می آمدن دان سه دکان می آمدن، از همین کوچه تیر می شدن در سایه کو می رفتن. اینجا یک دروازه تاریخی بود. در کدام قسمت؟ همین قسمت یک دروازه تاریخی بود که حال خب یک مقدار تغییر کرده بود. در قسمت سرک ما قصه میکرد نخیر نیده اینمی ساحه. میگفت زمانی که حبیب الله خادم دین رسول الله و جنگاوی گپا شروع شد تمام شهر چور شد، ولی مردم چنداول دمی دروازه ها سنگر جور کرده بودن، موضع جور کرده بودن
یک نفر هم در داخل ساحه چندول نشد. شای استراتژیک ساخته بودن اینجا. 8 دروازه که چندول داشته در تمامش به می شکل مردم خود محل رضاکارانه مسلح شده بودن، از منطقه خود دفاع میکردن و تمام قوایی که از اطراف و داخل کابل شده بود و چور چپا و لیگا پا کرده بودن اصلا نتونستن داخل از این ساحه شدن. خاطر که دروازه محکم هم بود. دروازه بود، هم اتحاد و اتفاق، هم دلی. مردم بسیار نقش اساسی داشت، با امونان کم، با امکانات کم، ولی از ساحه و منطقه و مردم خود هم دفاع میکردن، هم همکاری داشتن با هم دیگه. این دروازه است فکر میکنم. این دروازه زیارت شاه نجف آغاز. بله. البته با مرور زمان تغییر کرده، دروازه که چوبی بود باز کلان شد، وکیل صاحب در جریان است. بله، پنجره اینجا سابق عوار بود و این اتاقهایش نبود. یک اتاقه که ریزه داشت که با کمک میر آقا جان اسدالله پرویزی و رئیس شورای قزلباشا به نام حسن علی سلطانی بود که خدا بیامرز فوت کرده و با کمک حاج آقای شیخزاده این مسجد جور شد، تیار شد با کمک عالی و همچنان حاج آقای. این مسجد است؟ این زیارت کدام قسمت خیلی مسجد است؟ مسجد اونجا است بالا. دیگه این زیارت جور شد. خب بریم هم که دورش بخوریم. و این زیارت به خاطر که مراسم سال نو جنده مولا بالا میشه در اینجا و در روزایی که به حساب محرم است، روز هفتم یا از مسجد جنده را علم میارن، علم مبارک در اینجا استاد میکنن و اینجا قبرستان علم دیگه است که میارن در روزای محرم میارن. اینمی علم محرم است که می آورده و دوباره پس پایین میکنیم. پس گفتم یک دفعه ما با 13 و 14 تا میکنیم، یگان تا 48 بخیر تاش میکنن که 40 امام پوره شه. و همچنان اینجا قبرستانی های بسیار بزرگایی که کلگی میفهم آجی ناصر اعظم که آجی ناصر شاعر بگویم، آجی ناصر سابق در بالاکوی چندول میشه که قبرش است و قبرستان های بزرگای دیگه که است آجی شیر آقا سرور خدا بیامرز، مثل بسیار قبرستانی است که آدم گفتن بده. و این با کمک میر آقا جان که آقا صاحب است که معاون سابق آجی آقا حکمتی بود، آجی آقا حکمتی و سید اسدالله پرویزی و سلطانی یا اینجا را مکمل جور کردن. و خوشبختی یک چیز دیگه براتون بگم که در زمان سال 72 یک سیل آمد که اون سیل را که در گزارش هم یاد آورد که رمی دیوالا را از اینجا دو چاک شد، اینجا نامد. اگر اینجا می آمد شاید بسیار خانه ها را می برد، ولی خوشبختانه که اینجا همونجا سیل دو شخص شد که شد را فکیشی شد، ولی زیارت هم تو مکمل ما. این دیوارام نبوده او زمان؟ نه دیوارا رو نو گفتم پیشتر که با می کمکای امی بزرگوارا یا جور شده. زمانی که دیوارم نبود بازم سیل دو شق شده به خاطر آن. اگر دیوار می بود مانع می شد او وقت. شما ببینید یگان دونه سنگ نشو سر اینمی قبر آقا دو تقسیم شد که یک کرامت بسیار بزرگ. شما او سنگا رو دیدن میتونید، اون سنگا باقی مانده همون سیله. اینقدر سیل عظیم بوده. سنگایی بود که اینجا اصلا برداشتن نمیشه، سنگا میگه پا آمد شکستان، یک تعداد از این نمونوی مانده، ولی با همون بزرگی خود او سیل با این سنگا مرقد از آقا میایه نیم سیل ایسو شق شده بود، نیم سیل اوسو حتما وکیل صاحب پرویزی گزارش داده 70 نفر در او سیل کشته شده بود. اینمی کانتینرایی را که شما لب سرک میبینین، این کانتینرها رو مثل یک قوطی گوگرد باری بالا کرده بود، ولی این زیارت اصلا به دیوالش نخورده بود که یک کرامت بسیار بزرگ است و حرمتی که مردم نسبت به زیارت شاه نجف که میگن، شاه نجف کی بوده معلومات دارین؟ شاه نجف خو اصلا منسوب است به حضرت علی علیه السلام، امام اول شیعه و خلیفه چهارم تمام مسلمین. شاه نجف اوناستن، مرقدشان در مرقد هستی و زیارتشان در نجف اشرف است. منتها اینجا نظرگاهش است، مثل که نظرگاه زیارت سخی ما در کارت سخی داریم، زیارت ابوالفضل آقا را داریم. این نظرگاه است و این به نام عمو بزرگوار، زیارت به نام از اوست، ولی یک بزرگوار که اینجا در داخل از زیارت دفن است، از بزرگایی بوده که حداقل از 4 نسل از پدرکلانای ما میشنویم همین زیارت بوده، ولی تو یک تاریخچه مستند مدون متاسفانه نیست. خب با مرور زمان چندول هم تغییر کرده، در طول 400 یا 430 سال سابقه چندول حداقلش به شکل گفتاری سینه به سینه نقل شده که شما میفهمید. بله، حداقل از 4 نسل از پدرکلانای ما خودم شنیدیم که اینجا زیارت بود.
دمو قدیما که مردم می آمدن علم کشی داشتن در پشت سر سنگ پنجتن بود، حتما وکیل صاحب یادآوری کرده. این زیارت با سابقه است، چیزی نیست که در 10 سال 20 سال دفن شده باشه. اما سیل که یک قسم سنگا را با خود بیاره معلوم میشه که چقدر خطرناک بوده. 72 نفر شهید شد دیگه. باز اینمی خانه خود پیشتر گفتم مدیر صاحب عباس خانه قدیمی هم هست، میبینیم شکسته و ریخته زیاد است. این خانه مزگرد پشت سرش خانه عباس که از حاجی صاحب اسماعیل بچه همیش است، خانه سابقه شان است، اونما رو مکمل سیل برده بود و اینمی یک چند خانه که اینجا مانده بود دم مانده. باز رو نشان میدیم. بیاین که این طرفتر میریم. گفتین این قبر مربوط به سر شما؟ بله بله، مربوط به محمد مسعود حکمتی و قبر بچه ما 21 ساله است. 21 ساله؟ 21 ساله بله. شهید شده بله. به چه دلیل چگونه؟ یک مشکلات سیاسی و امنیتی داشتیم، تقریبا مسائل تروری گپا بود. خب از قبل امنیت ملی یا در جریان بود، 1 سال بعد هم حادثه اتفاق افتید. اما جوان 21 ساله دیگه چی تقصیری داشته؟ خب مشکلات هست، شاید دیده باشین ما در رسانه‌ها فعال بودم، یگان بحث‌های داغ تلویزیونی داشتیم، مسائل فعالیت‌های سیاسی میگم. خب بچه‌تون چی مصرفیت داشت اون زمان؟ بچه مؤثل بود، مثل که در لوحه قبلش نوشته است، مؤثل سال دوم حقوق علوم سیاسی خاتم النبیین بود و یکی از استادای رضاکار اجماع جوانان بود. اونجا در لوحه نوشته کردیم. شهید استاد محمد مسعود نادری فرزند استاد محمد ابراهیم حکمتی، مسئله سال دوم حقوق و علوم سیاسی دانشگاه اونو که 7 سال جوانی را در آموزش اولاد وطن سپری نموده، منحیث استاد رضاکار ریاضی ایفای وظیفه می نمود و روز دوشنبه مورخ 7/5/1398 به عمر 21 سالگی جام شهادت نوشید. به لقای الله پیوست، روحش شاد و یادش گرامی باد. خداوند مغفرتشان بکنه. این شهید شده بله. اینا چه وقت شهید شدن؟ این سابقه سی دیگه تقریبا سال 64. زیارت را که شما میبینین یا این جمعی قبرایی که است، یا بزرگایی است که عالم بوده، دانشمند بوده، شاعر بوده، نویسنده بوده، مناقب خان بوده، یا جوانایی است که در جنگ ها در اثر حادثات تروریستی، در اثر انفجارات، اکثریت اینجا 90% شهدا است در قبرستانی. در سال 72 که جنگ خانمانسوز بین چی بگم رهبرا شد، 71 نفر ما در شهید دادیم. کونمو قبرستانی که در بغل است تا و آخره ما بدون تخت سنگ، بدون که یک ما چی کنیم خشت بگیریم، ما یارا قبرش کندن و دفن کردن. حتی پرسی و دروازه و کلکینی چیزا سر قبر ماندیم که همه امانت نگاه شد و پچه. تو یک جنگ خطرناک بود. کونمو 71 نفر شهید سال 72. برام شاید از طرف شب دفن کرده باشه. زیادتر جنازهایی که در بالا بغل شاهین نجف که باز ما شما میبینیم در اونجا دفن کردیم و زیادترش در این بغل دفن کردیم. و قاید نبود که در کجا کی دفن شد، مقصد میگشتیم اما که دفن شد. از همون زمان که مانده تا حال یا دوباره وقت یافتین و دوباره کشیدین و نه باز تو شهیده که به حساب ما و شما اگر بگویم کار خوب نیست. ما شهیدایی داشتیم که در روی سرک افتاده بود، سگا هیره خورده بود، تنها استخوانش مانده بود. ایتو داشتیم و ایتو شهیدایی داشتیم که مثل از مردم پشتون بود، عبدالمحمد خان بیچاره شهید شد، جنازه‌اش امانت نگاه کردیم در پشت شاهین نجف دفن کردیم. بعد از که کم آرامی شد باز و فامیلش آمد او را برد انتقال دادن. و این خود زیارت است. اونجا جایی است که شمع روشن میکنن. بله. بیاین شما اونجا رو ببینین. و این خود زیارت است و یا یک قبر است شاهین نجف است که اونجا نوشتم است و کسایی که خدمت کردن. پیشتر نامایشان گرفتیم فکر میکنم. یا میتونم که یک نمی رحیم جان از ابشار است، میر آقا جان خود گفتم در زیارت ابوالفضل مسئول است و کسی که دفن است فعلا اینجا، کسی که دفن است باشندای خود چندول بوده؟ نه خیلی نمیفهم. پیشتر که شما یادآور شدین گفتین حدوداً 4 نسل پیشتر.
شاید تاریخچه و سوانه داره منطقه قدر دقیق نیست. یک لواسنگ بسیار سابقه ای داره نه دی بالا آقا. او را خود پسان این پسان جور شده سابقه هم داره اینجا. سابقه داره که در زیر از پرده است اینجا. سیاه پوش شده. خب این علم فکر میکنم مربوط به شاه نجف میشه. بله ای همیشه همینجا هست دیگه، بالای سر همی مرقد اینجا هست و به اساس هم کرامتی که در سیل دیدن که کل مردم کسایی که اگر تاریخچه را نمیدانستن به اساس هم کرامتی که اینجا دیده شد یک اخلاص بیشتر مردم پیدا کرده. همیشه اینجا سیاسرا می ختم قرآن شریف میشه، دعا میکنن، نظر میشه. و یک نکته را ما قابل یادآوری میدانم، وکیل صاحب محترم وکیل کل ناحیه اول است، وکیل منطقه است، وکیل ناحیه. اینا میتونه باز شما در غیاب ما از این پرسان کنین. جای افتخار است برای چندول، برای ناحیه اول و برای شارواله کابل به شرط که پاسداری کنه. این دهه نزدیک زیارت است، مسجد است اینجا نماز برگزار میشه، یک کار دیگه هم اینجا میشه. در لواسنگ بچه‌م خواندن 7 سال استاد رضاکار. همینجا استاد میرآقای علوی که مسئولیت از این زیارت داره، از 11 سال به این سو اینجا کورس‌های رایگان است. کورس‌هایی است که در دری، پشتو، ریاضی، انگلیسی، عقاید، درس‌های مختلفه برای اولاد غریب و بیچاره در طول 11 سال از طرف انجمن فرهنگی شاه نجف که مسئولش سید میرآقای علوی است اینجا درس داده میشه. همون بچه‌م که اونجا لویش شما خواندین همینجا درس میدادن. استادای ریاضی هم در اینجا بود، هم باز یک تشکیلات دیگه در چندول است خوشبختانه به نام اجماع جوانان برای انکشاف ارتقای ظرفیت‌ها. او 14 سال از کورس رایگان داره، مسئولیتش مربوط خودم است. کورس‌های ما حداقل بین 130 نفر شاگرد و بعض مواقع که امکانات داریم چون سپورتر نداریم، عامی دولتی و مؤسسه خارجی قطعا نداریم، با کمک فامیلی و با کمک دوستای محل ما تا به 700 شاگرد هم در یک دوره پرورش دادیم در مضامین مختلفه. و بازم جای خوشبختی است که بر علاوه کانون فرهنگی شاه نجف، بر علاوه اجماع جوانان برای انکشاف ارتقای ظرفیت ها، اینجا ما یک شورای محلی داریم به نام شورای محلی چندول که راجستر شده است. بزرگا در اونجا است، ضمن مسائل مسجد و تکیه و نذر و نذورات و گپا، اونا هم هر ساله در زمستان شاگردان را در کورس‌های زمستانی خود جذب میکنن. بخاری، کتاب، قلم، مواد درسی به شکل رایگان در اختیارشان قرار میده و هر ساله بین 400 تا به 700 شاگرد در اونجا پرورش میتن. و این اگر ما در مجموع بگیریم از اجماع جوانان 14 سال، از این مرکز فرهنگی شاه نجف 11 سال، از شورای محلی هم حداقلش 12 سال، شما فکر کنین 500 نفر اوسط از زیر بسنجین در طول 14 سال چقدر میشه. جای افتخار است با مردم چندول. ما به عنوان یک خادم، به عنوان یک خادم خیلی کوچکی از این منطقه، اینجا بزرگای بسیار زیاده بوده، آقای وجد بوده، شهید بلخی بوده، آقای بینش بوده، دانشمنده آقای نهضت بوده، علما و بزرگای زیاد از این ساحه. ما به عنوان وارثین بسیار کوچکی را حداقل در طول 14 سال تانستیم هزارها شاگرد ما امروز از انجینری فارغ است، از طب فارغ است، در پست‌های دولتی کار میکنه و آرزو دارم از طریق تلویزیون وزین آریانا این پیام برسانه به کل شارواله، به کل ملت افغانستان. چی بهتر است که ما معارف به عنوان یک پروسه ملی بسازیم. اجماع جوانان با تمام استادای خود، یک افغانی از جای ماش نمیگیره، نه از مؤسسات خارجی نه از مؤسسات دولتی، رسانه بین المللی است میشنوه پیام مرا. یک افغانی به ما کس کمک نکرده. امی کانون فرهنگی شاه نجف یک افغانی از طرف نهادهای دولتی و خارجی کمک نمیگیره. شورای محلی به می شکل صرف کمک های مردمی و کمک های فامیلی است، بچه همشیریم به می شکل از دوستا. ما امیدوار هستیم در این شرایط بد که بیشترین بدبختی های ما ناشی از نفهمی، ناشی از دوری ما از علم و دانش، از علوم روز، از سیاست زمان است. نیاز شدید ما به کار فرهنگی داریم. این پیام ما سراسری شود، حداقل در شهر کابل ما در هر ناحیه شاهد 2-3 مرکز باشیم. تشکر. ما حاضر هستیم مردم چندول وکیل صاحب است، ما ضمانت میتیم، ما استاد آماده میکنیم. همین مرکز فرهنگی شاه نجف، اجماع جوانان برای انکشاف ارتقا، شورای محلی، ما استاد رایگان براتان آماده میسازیم. زمینه رو شما مساعد کنین، جای بر ما مساعد کنین که ما در خدمت اولاد. تشکر. پیامتون گرفتم. امیدوار هستم زنده باشین. میبریم بیرون. خب چند تا تصویر می داشته باشیم از اینجا بدن میریم.
تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش بودین. اگر میخواین گزارش های قبلی بنده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین گزارش های آینده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین با شبکه جهانی آریانا همیشه باشین پس ما را سابسکرایب بکنین.